به نام خالق هستی. چه کسی پور مرا برداشت؟ فصل اول، بخش دوم. حداقل اینکه تو کاری کردی، کمی از پول خودت را سرمایه گذاری کردی، ولی من کار اشتباهی کردم. نه، کاری که کردی در حقیقت اشتباه نیست. پرسیدم پس نگرانی شما چیست؟ آیا سرمایه گذاری بهتری وجود دارد؟ بله و نه. همیشه سرمایه گذاری های بهتر و بدتر وجود دارد. در حال حاضر من نگران سرمایه گذاری تو نیستم. نگران خود تو هستم. من؟ چرا من؟ من بیشتر از این که نگران نوع سرمایه گذاری تو باشم، نگران این هستم که تو چه نوع سرمایه گذاری خواهی شد. صدای حراجی به جای آموزش سرمایه گذاری. من سرمایه گذار خوبی نیستم؟ پدر پولدار گفت موضوع این نیست. او از تو خواست تا سرمایه گذاری طولانی مدت انجام دهی، خرید کنی و نگهداری و تنوع سرمایه گذاری را حفظ کنی. درست است؟ گفتم بله. مشکل این است که این پیشنهاد صدای یک حراجی است. راهی عقلانی برای سرمایه گذاری نیست و چیز زیادی در مورد سرمایه گذاری یاد نمیگیری. راه خوبی برای تو نیست تا آموزش لازم برای سرمایه گذار باهوش شدن را ببینی. پرسیدم چرا میگویید حراجی؟ خوب فکر کن. چقدر راجع به سرمایه گذاری یاد میگیری وقتی فقط در ماه یک چک میفرستی؟ بعد از کمی فکر کردن راجع به سوال جواب دادم خیلی کم. ولی چرا صدای حراجی؟ به فکر کردن ادامه بده. به این پیشنهاد فکر کن. سرمایه گذاری برای طولانی مدت، خرید، نگهداری و تنوع. پرسیدم نمیخواهید جوابم را بدهید؟ پرسیدم نه، الان نه. تو هنوز 18 سال سن داری. باید خیلی چیزها راجع به دنیای واقعی یاد بگیری. در حال حاضر این فرصت را داری تا یکی از مهمترین درس‌های زندگیت را بیاموزی. در نتیجه فکر کن میفهمی چرا سرمایه گذاری طولانی مدت، خرید، نگهداری و تنوع صدای حراجی است، نه آموزش. سرمایه گذاری عقلانی. خیلی از آدم‌ها فرق بین حراجی و آموزش سرمایه گذاری را نمی‌دانند. به خاطر همین است که به ندرت کسانی پولدار و بیشتر افراد در سرمایه گذاری‌ها ورشکسته می‌شوند. می‌بازند چون فکر می‌کنند صدای حراجی همان آموزش سرمایه گذاری است. در حقیقت باور دارند کار هوشمندانه است. این تفاوت بزرگ بین حراجی و آموزش حقیقی می باشد. هرچه پدر پولدار بیشتر توضیح میداد، بیشتر متوجه می شدم که چرا فروشنده مدام از کلمه همیشه استفاده می کرد. میلیون‌ها نفر میلیاردها دلار از دست می‌دهند. همانطور که پیشتر گفتم، میلیون‌ها نفر میلیاردها دلار در سقوط بازار سهام از دست دادند. این ورشکستگی‌ها شامل باخته‌های شغلی و دردهای احساسی است که چنین ورشکستگی‌هایی را به دنبال دارد. چرا خیلی از آدم‌ها ورشکسته می‌شوند؟ در حالی که دلایل خیلی زیادی دارد، مثل ضعف اقتصادی، تروریست‌ها، فساد، تحلیل گزارش‌های بد، کلاهبرداری، گرایشات بازار و سایر اشتباهات نظری. یکی از دلایل مهم ناشناخته درست نفهمیدن صنعت حراجی رایج برای آموزش مالی عقلانی است. افراد زیادی هستند که همیشه چک‌هایشان را می‌فرستند و هرگز سهام را نمی‌فروشند.
سرمایه گذاری می کنند و برای مدت طولانی آن را نگه می دارند، حتی اگر بازار سهام سقوط کند. پول از بین نرفته است. مایکل لوئیس، نویسنده محترم صاحب کتاب‌های پرفروش بازی دروغگو، توپ پول، بزرگ کوتاه است، او ویراستار آمریکایی، هفته‌نامه انگلیسی تماشاگر و ویراستار ارشد در نیو پابلیک، همچنین مهمان ویژه دانشگاه کالیفرنیا در بروکلی بود. در مقاله‌ای که در مجله نیویورک تایمز به چاپ رسیده بود، لوئیس بیان داشت و شکستگی‌های بازار سهام به جامعه راه پیدا نمی‌کند. ثروت از یک نفر به نفر بعد انتقال می‌یابد. در ادامه از تجربه شخصی خود در بازار صحبت کرد. باید حس می کردم زمانی که سرانجام تصمیم گرفتم که سهام اینترنتی خریداری کنم، لحظه‌ای بود که آنها به فروش می رسید. در عوض به ارتباطات اگزودوس که 160 میلیون دلار سهم داشت وارد شدم و دیدم چند امتیاز از دست رفت و در نهایت از هم پاشید. چه بلایی سر پول من آمد؟ به راحتی از بین نرفته بود. در جیب فردی که سهام را به من فروخته بود قرار داشت. موارد شگفت‌انگیز احتمالاً: الف، برخی از کارکنان اگزودوس. ب، سهام متقابل مرتبط که به تازگی وارد قیمت IPO شده بود. جیم، و یا یک معامله‌گر روزانه که آن را 150 میلیون دلار خریده بود هستند. به عبارت دیگر، آن چند میلیارد دلار از بین نرفته است، بلکه به سادگی از یک سرمایه گذار به سرمایه گذار بعدی انتقال یافته است. برخی ثروتمندتر شدند و برخی فقیرتر. این چیزی بود که پدر پولدار را نگران می کرد. چگونه سرمایه گذار بودن، نه چیزی که در آن سرمایه گذاری شده است. کی باید شروع به فروش کنم؟ در سال 1965 وقتی فهمیدم پدر پولدار از اولین سرمایه گذاری من راضی نیست، پرسیدم آیا باید این سهام متقابل را بفروشم؟ او با پوزخند جواب داد نه، هنوز نباید آنها را بفروشی. ممکن است اشتباه کنی. هنوز یاد نگرفته ای چه انجام دهی. کمی بیشتر تحمل کن. این پولهای ماهیانه را بده تا بفهمی چه چیز باید یاد بگیری. اگر این کار را انجام دهی، درس گرانبهایی می‌آموزی و چیزی به مراتب مهمتر از پول به دست خواهی آورد. تو در مسیر درستی برای تبدیل شدن به بهترین سرمایه گذار قرار داری. اولین چیزی که باید یاد بگیری تفاوت بین صدای حراجی و یک پیشنهاد سرمایه گذاری منطقی است. سرمایه گذاری طولانی مدت: بعد از تعطیلات کریسمس به دانشگاه در نیویورک رفتم. ترک کردن ساحل‌های گرم هاوایی و قدم گذاشتن به سردترین زمان زمستان در نیویورک خیلی سخت بود. به جای موج سواری در آن هنگام فقط می‌لرزیدم. بر اساس نصیحت پدر پولدار هر ماه چکی را به شرکت سرمایه گذاری متقابل می‌فرستادم. این مبلغ اضافه خیلی سخت به دست می آمد چون پول کمی از خانواده‌ام می‌گرفتم. مخارج دیگری هم داشتم. همچنین گاهی زندگی اجتماعی را هم باید تأمین می‌کردم. خیلی از شنبه‌ها به خانه همسایه می رفتم تا با اضافه کاری و گرفتن ساعتی $2 این کسری پول را تأمین کنم. اگر 1 یا 2 روز در ماه کار می کردم می توانستم هم چک شرکت سهام متقابل را بفرستم و هم مایحتاج زندگی خودم را تأمین کنم.
گاهی قسمت سرمایه گذاری روزنامه ها را می خواندم تا بدانم سهام در چه وضعیتی است. سهام تغییر زیادی نمی کرد. در یک قیمت ثابت مانده بود. درست مثل یک سگ پیر. هر 4 ماه یک بار نامه ای از شرکت دریافت می کردم مبنی بر تثبیت مشارکت من. بعد از مدتی از باز کردن هر نامه‌ای می ترسیدم چون به ندرت اثری از رشد سهام به چشم می خورد. تعداد سهام خریداری شده ام روز به روز بیشتر می شد ولی قیمت هر سهام ثابت مانده بود. راستش را بخواهید احساس حماقت می کردم از اینکه این چنین سرمایه گذاری بدون سودی انجام داده بودم. 6 ماه بعد برای تعطیلات تابستانی به هاوایی برگشتم. وقتی برای عرض سلام پیش پدر پولدار رفتم من را برای یک ناهار دعوت کرد. وقتی در رستوران نشسته بودیم از من پرسید اوضاع سهام متقابلت در چه حال است؟ خب در عرض 6 ماه $100 سرمایه گذاری کردم ولی سهام رشدی نداشت. وقتی شروع به خرید سهام کردم قیمت هر کدام $12 بود. امروز هم همچنان $12 است. پدر پولدار با خنده کوتاهی پرسید بی‌حوصله شده ای؟ خب دوست دارم تغییر بیشتری ببینم. خوب نیست که بی‌حوصله شوی. شکیبایی در سرمایه گذاری اصلی مهم است. جواب دادم ولی سهام هیچ تکانی نمیخورد. پدر پولدار به جمله آخر من خنده بلندی کرد. معلوم بود مسئله برایش خنده دار است. من راجع به سهام صحبت نمی کنم. منظورم خودتوست. اگر میخواهی سرمایه گذار شوی باید صبور بودن را یاد بگیری. ولی من صبور بودم. پول من 10 ماه است که در بازار می باشد اما قیمت سهام ثابت مانده است. پدر پولدار سخت گیرانه گفت همانطور که گفتم. وقتی بی‌حوصله باشی همین اتفاق می افتد. سرمایه گذاران بی‌حوصله اغلب با عجله سرمایه گذاری می کنند و بی‌صبری آنها باعث می شود سرمایه گذاری ناموفقی داشته باشند. سرمایه گذاری ناموفق فقط برای اینکه بی‌حوصله هستم؟ پدر پولدار سری به نشانه تایید تکان داد. صحبت تو با فروشنده سهام قبل از اینکه برای سرمایه گذاری تصمیم گیری کنی چقدر طول کشید؟ حدود 1 ساعت طول کشید. از من راجع به هدفهایم در زندگی پرسید. نمودارهایی به من نشان داد که بیانگر چگونگی رشد صنعت دو جونز بود. در آخر ارزش سرمایه گذاری با پول اندک در مدت زمان طولانی را برایم شرح داد. تو هم از عقلت استفاده کردی و سهام را خریدی. بله، این بی‌حوصلگی است. تو با عجله سرمایه گذاری کردی و حالا با این بی‌حوصلگی منتظر هستی در حالی که سرمایه گذاریت رشد نمی کند. وقتی نمیدانی سرمایه گذاری خوب چه شکلی است و مایل نیستی تا برای پیدا کردن سرمایه گذاری زمان صرف کنی، چگونه انتظار داری تا موقعیت عالی به دست آوری؟ بی‌حوصلگی تو باعث شد زمینه سرمایه گذاری را پیدا کنی که تو را بیشتر بی‌حوصله کرد و همیشه به یاد داشته باش بدترین سرمایه گذاری ها به افراد بی‌حوصله می رسد. این درس را یاد گرفتی؟ به سرعت جواب دادم بله. خب حالا پولم را به هدر دادم؟ پدر پولدار با قدرت جواب داد نه. در حال حاضر نگران پولی که به دست می آوری یا نمی آوری نباش. در حال حاضر داری درس با ارزشی می آموزی. خیلی از سرمایه گذاران این موضوع بی‌حوصلگی را نمی دانند. اینقدر بی صبر نباش. برای یادگیری زمان صرف کن. خب برای یادگیری این درس زمان بیشتری صرف می کنم. دفعه بعد که خواستم سرمایه گذاری کنم صبورتر خواهم بود. پدر پولدار گفت خوب است. بیشتر سرمایه گذاران به جای اینکه خود را سرزنش کنند
از نوع سرمایه گذاری انتقاد می کند. در حقیقت مشکل اصلی خود سرمایه گذار است، نه چیزی که در آن سرمایه گذاری کردند. در حال حاضر تو قیمت این بی‌حوصلگی را دریافتی. اگر این درس را خوب فهمیده باشی، شروع خوبی خواهی داشت. ولی من دانشجوی تمام وقت هستم و روی درس‌هایم تمرکز می‌کنم. وقت کافی برای تحقیق بیشتر ندارم. وقتی فارغ التحصیل شوی به صورت تمام وقت کار می‌کنی. شاید ازدواج کنی، خانه بخری و خانواده‌ات را وسعت بدهی. در این صورت مخارج زندگیت زیاد می‌شود و مجبوری وقت بیشتری صرف کنی. اگر فکر می‌کنی اکنون که درس می‌خوانی وقت کافی نداری، پس صبر کن تا سر کار بروی و صاحب چند فرزند شوی. در صورتی که در حال حاضر وقتی برای یادگیری سرمایه گذار خوب شدن صرف نکنی، همین حرفهای امروز را فردا هم خواهی زد. باز هم خواهی گفت وقتی برای تحقیق بیشتر ندارم. به خاطر بی‌حوصلگی و بهانه وقت نداشتن در آینده همین کاری که کردی را ادامه می‌دهی که باعث می‌شود پولت در دست غریبه ها باشد و ندانی آنها با این پول چه می‌کنند. ساکت نشسته بودم و به صحبت‌های پدر پولدار گوش می‌دادم. چیزهایی که راجب به من میگفت را دوست نداشتم. عصبانی شده بودم. او نمیدانست درس خواندن در آکادمی نظامی چقدر سخت است. همینطور فشار مسئولیت آن، ورزش‌های خارج از برنامه و داشتن زندگی اجتماعی در کنار هم طاقت فرساست. پدر پولدار می گفت باید قبول کنی بی‌حوصله هستی، مایل نیستی زمانی صرف یادگیری سرمایه گذاری کنی. صادقانه تر است این را بگویی، نه اینکه بهانه نداشتن وقت را بیاوری. در نتیجه باید قبول کنی برای پیدا کردن بهترین سرمایه گذاری صبور نیستی. اضافه کردم و اگر این را قبول کنم نباید از اینکه پولم پیشرفت نمی کند شکایت کنم یا شاکی باشم که در سرمایه گذاری پول خود را از دست دادی. منظورتان این است که پولم را در سهام متقابل از دست می دهم. در هر زمینه‌ای می توانی از دست بدهی، ولی می دانی موقعیت بدتر از به هدر رفتن پول چیست؟ نه، نمیدانم. چه چیز بدتر است؟ اگر یاد نگیری چطور میتوانی سرمایه گذار خوبی باشی، هیچگاه زمینه های خوب سرمایه گذاری را نخواهی دید. در این صورت در ترس از سرمایه گذاری زندگی خواهی کرد و دائما میگویی سرمایه گذاری یک ریسک است. آنگاه یا سرمایه گذاری نخواهی کرد یا پولت را به کسی میدهی و امید داری به روش خوبی از آن استفاده کند. بدترین چیز این است که اگر سرمایه گذاری نکنی بهترین معاملات جهان را از دست خواهی داد. به جای زندگی کردن با هیجان، یافتن معاملات بزرگ همواره در ترس خواهی ماند. وقتی می‌خواهی در امنیت کار کنی و ترس از دست دادن پولت را داشته باشی، هیجان برنده بودن را هرگز تجربه نخواهی کرد. هیجان ثروتمند شدن را تجربه نخواهی کرد. این نتیجه بی‌حوصله بودن و زمان صرف نکردن برای سرمایه گذار واقعی شدن است. برای چند لحظه فکر کردم و اجازه دادم پدر پولدار حرفهایش را بزند. به یاد مشاور مالی افتادم که به عنوان یک فروشنده حراجی سهام متقابل را به من فروخت. پدر پولدار مثل اینکه ذهنم را خوانده باشد پرسید آیا دوست فروشندت به تو گفت بازار سهام در سال به طور میانگین 10% رشد می کند؟
این آمار حراجی استانداردی است که فروشندگان حراجی در تجارت خود از آن استفاده می‌کنند. آیا چیزی شبیه به این گفت؟ پاسخ دادم بله، همین حرف را زد. پدر پولدار بلند بلند خندید و گفت احتمالاً او فکر کرده سود بازگشتی بزرگ باشد. سود 10% چیزی نیست. اینکه او هم سود کم را هم تضمین کند اولویت دارد. البته که این کار را نمی کند. او فقط هر سال برایت کارت تبریک تولد می‌فرستد و بابت سرمایه گذاریت تشکر می‌کند. او می‌برد و تو می‌بازی. ولی بزرگترین شکست تو این است که هیچ وقت یک سرمایه گذاری بزرگ را نخواهی دید، چون اگر از مشاوره‌اش پیروی کنی مبنی بر این که سرمایه گذاری باید طولانی مدت و متنوع باشد و فقط خرید کنی و نگهداری، هیچگاه سرمایه گذار بزرگی نخواهی شد. و بالاتر از همه این که باید بدانی بهترین سرمایه گذاری ها نزد کسانی است که آموزش دیدند، در حالی که بدترین و ریسک پذیرترین آنها متعلق به سرمایه گذارانی است که کمترین آموزش مالی را داشتند. شما میگویید سهام متقابل از تمام سرمایه گذاری های دیگر ریسک پذیرتر است؟ نه، این را نمیگویم. در آن لحظه لحن پدر پولدار ناامیدانه شد. نفس عمیقی کشید و افکارش را جمع کرد. به من گوش کن. دوباره میگویم من راجع به سرمایه گذاری صحبت نمی کنم. منظور سرمایه گذار است. اگر سرمایه گذار آموزش نبیند در هر زمینه‌ای که سرمایه گذاری کند ریسک پذیر است. ممکن است الان خوششانس باشد، ولی در کل در دراز مدت قسمت اعظم پولی که به بازار تزریق کرده اند را نخواهند گرفت. من سرمایه گذار آموزش ندیده ای را دیدم که سرمایه گذاری خوبی در املاک انجام داد و تا آخرین نفس به دنبال حق دعوی آن بود. سرمایه گذار آموزش ندیده دیگری دیدم که سهام تجاری سودمندی خریده بود و ورشکسته شد. سرمایه گذار ساده‌ای دیدم که سهام یک شرکت بزرگ را خرید و رشد زیادی کرد و موقع فروش شکست خورد. بعد از سقوط بازار همچنان بازار مرده را رها نکرد. در نتیجه سرمایه گذاری ریسک پذیر نیست، بلکه مشکل از سرمایه گذار است. تازه فهمیده بودم پدر پولدار چه می گفت. تمام تلاشش را می کرد تا من دنیایی را ببینم که افراد کمی می دیدند. دنیای سرمایه گذاران واقعی. پدر پولدار نفسی عمیق کشید و ادامه داد. سرمایه گذار حرفه‌ای دیگری را هم دیدم که اکثریت سهام یک شرکت که سرمایه گذار بدی آن را تباه کرده بود مهار کرد و دوباره رونق داد. در نتیجه سرمایه گذار بد پول باخت و سرمایه گذار باهوش پول ساخت. پرسیدم یعنی سرمایه گذار باهوش هرگز پول نمی بازد؟ البته که نه. ماییم که همیشه شکست می‌خوریم. منظورم همین است که سرمایه گذار باهوش روی باهوشتر شدن تمرکز دارد، اما سرمایه گذاران متوسط روی به دست آوردن پول. به تو نمیگویم چطور زندگیت را پیش ببری. از تو میخواهم در حال حاضر صبر کنی و راجع به چیزی که آموخته‌ای فکر کنی، نه به مقدار پولی که به دست میآوری یا از دست میدهی. روی پول تمرکز نکن. برای سرمایه گذار بهتر شدن تلاش کن. پس چیز زیادی راجع به سرمایه گذاری یاد نخواهم گرفت، چون فقط یک چک ساده می نویسم. در پاکت نامه می گذارم و در صندوق پست می اندازم، در حالی که سرمایه گذاری هم طولانی مدت است. این دقیقاً چیزی است که می گویم. تو فقط یک پسنداز کننده و تنبرزن می شوی، نه یک سرمایه گذار خوب.
پدر پولدار ایستاد و سر خود را خاراند. معلوم بود از گفتن مسئله‌ای به این سادگی خسته شده است، در حالی که برای من خیلی مهم بود. برای خلاصه کردن موضوع از من پرسید: خب بالاخره از سرمایه گذاری در سهام متقابل و راجع به خودت چه چیزی یاد گرفتی؟ فهمیدم بی‌حوصله هستم، بهانه می آورم که وقت ندارم تا سرمایه گذاری را یاد بگیرم. و این یعنی چه؟ یعنی هیچگاه بهترین سرمایه گذاری را انجام نمی دهم. دنیای پرهیجان معامله را از دست دادم، دنیایی که افراد کمی می توانند ببینند. همچنین یعنی اگر تغییر نکنم به جای سرمایه گذاری شرط بندی خواهم کرد. پدر پولدار خندید و گفت: بینش خوبی است. و دیگر چه؟ کمی فکر کردم اما نتوانستم جواب بهتری پیدا کنم. پاسخ دادم: نمیدانم دیگر چه بگویم. پس راجع به این که پولت را به غریبه ها بدهی چه؟ اگر ندانی با پولت چه می کنند چه؟ اگر ندانی غریبه ناشناس پولت را به چه چیز تبدیل می کند چه؟ آیا می دانی از کنار پولت چقدر پول به دست می آید؟ آیا می دانی در حقیقت چقدر از پولت سرمایه گذاری می شود و چقدر از آن در جیب کسانی که پولتان را مدیریت می کند قرار می گیرد؟ آیا پولی به جیب شما بر می گردد؟ اگر پولتان را از بین ببرند چه می شود؟ آیا هیچ اعاده‌ای داری؟ هیچ جوابی برای این سوالات داری؟ سرم را تکان دادم و با حالت ضعف گفتم: نه. آیا از کسی که سهام متقابل را به تو فروخت پرسیدی می تواند این سرمایه گذاری را برپا نگه دارد؟ یا اینکه از او خواستی کمیسیونی که از پول تو به دست آمده را برایت بفرستد؟ به آرامی گفتم: نه، هیچگاه نپرسیدم. کشمکش بر سر سود. وقتی فهمیدم اشتباه کرده ام آقای کارلینگ را مقصر می دانستم، اما در اصل من سرمایه گذار بودم. من سهام متقابل را برای سرمایه گذاری انتخاب کرده بودم بدون تلاش کافی برای یادگیری سرمایه گذاری. برنامه ریزان مالی کمیسیون خود را از طریق فروش سرمایه گذاری ها و تولیدات مالی دیگر مثل بیمه و سرمایه گذاران متوسط کسب می کند. باید یاد بگیرم سوالات درست را بپرسم. قیمت‌های مرتبط با سهام متقابل چند است؟ کمیسیون این فروش چقدر است؟ پدر پولدار سعی داشت من را متقاعد کند که کنترل تصمیمات مالی خود را در دست داشته باشم و این قدرت را به کس دیگری ندهم. دستبند در دست. در سال 2002 بعضی از شرکت‌های بزرگ وال استریت حدود 4.1 میلیارد دلار توسط وکیل مدعی کل الیوت اسپنز به خاطر کلاهبرداری و کشمکش بر سر سود به دست آمده جریمه شدند. در کنفرانس مطبوعاتی اسپنز گفت: هر سرمایه گذاری می داند که بازار مملو از ریسک است، ولی همه آنها انتظار دارند صادقانه مشاوره مالی بگیرند. مشاوره و تحلیلی که آلوده به کشمکش‌هایی بر سر سود است. 4.1 میلیارد دلار جریمه برای 7 تا 9 میلیارد دلاری بود که سرمایه گذاران از دست دادند. این فقط دستبندی در دست آنهاست و خیلی کمتر از کمیسیونی می باشد که شرکت‌های بزرگ از این سرمایه گذاران پول باخته به دست آوردند. به عنوان پرداخت بخشی از 4.1 میلیارد دلار جریمه مالیات، اصلاحاتی مبنی بر حذف کشمکش بین گروه تحقیقات وال استریت و گروه مشاوران سهام برقرار شد. تحلیلگران مؤسسه بازرگانی سهام توسط عوامل بانکی در مؤسسه سرمایه گذاری از پرداخت هزینه تحقیقات منع خواهند شد. جایزه برای درست انجام دادن کار.
خیلی زود بعد از دستگیری و جریمه کلاهبرداری، مجله وال استریت مقاله‌ای تحت عنوان افسران میریل لینچ برنده جایزه بزرگ صفر 2 به چاپ رساند. با نقل از مقاله، میریل لینچ به شرکت هم به رئیس و هم ارشد هیئت رئیسه جایزه معادل 7 میلیون دلار اهدا کردند، در صورتی که ورشکستگی‌های بازار سهام که خیلی از کلیدهای تجارتی مؤسسه بازرگانی را از بین برده بودند ادامه پیدا می‌کرد. مقاله ادامه داد در طی سال 2002 مریل رتبه خود را با کاهش 6500 کارمند و کم کردن فرصت‌های شغلی تا 21700 پایین آورد. همانطور که روزنامه را کنار می‌گذاشتم متعجب بودم که چطور یک شرکت در حالی که به کلاهبرداری متهم است و سرمایه گذارانش هزاران میلیارد دلار از دست داده اند و 22,000 کارمند اخراجی دارد، به مجریانش میلیون‌ها دلار جایزه می‌دهد. نمی‌خواهم فکر کنید فقط میریل لینچ را هدف گرفتم. برای همین میگویم مقاله چاپ شده در مجله وال استریت چک‌های حقوق سالیانه مدیران ارشد را از سایر مؤسسات مالی چاپ کرده بود. مورگان استین 11 میلیون دلار، گلدمن شا 1.12 میلیون دلار، لمان برادز 5.12 میلیون دلار، بیرانستین 6.19 میلیون دلار. برخی از این شرکت‌ها در گروه شرکت‌های جریمه شده توسط ایالت نیویورک به دلیل کلاهبرداری قرار داشتند. سایر دادخواهی‌ها در سال 2003 خیلی از سرمایه گذاران کوچکتر جمع شدند و طرح دعاوی جدیدی از میریل لینچ جمع‌آوری کردند. این سرمایه گذاران کوچک پولشان را باخته بودند، اگرچه مدرک محکمی وجود داشت که آنها را برجلوه می‌داد. هرچند نمی‌خواهم یک سرمایه گذار ورشکسته کوچک به نظر بیایم، اما با تصمیم قاضی مبنی بر اینکه تمام سرمایه گذاران باید برای ورود به دنیای سرمایه گذاری آگاهی کافی داشته باشند موافقم. به عبارت دیگر قاضی گفت شانس محکم. کلاهبرداری سهام متقابل. دادستان کل نیویورک توجه خود را به سمت صنعت سهام متقابل متمایل کرد. او گفت تحریکات مالی فاش نشده‌ای در هر معامله شامل سهام متقابل وجود دارد. او به قیمت‌های دیده نشده‌ای که سهام متحمل آن می شود و کشمکش‌هایی در چگونگی فروش این سهام توجه کرد. دو راه عملی به نام معامله کند و تنظیم وقت بازار را بررسی کرد. معامله کند شامل فروش سهام متقابل در ساعت 4 بعد از ظهر می شود. قیمت‌ها بعد از بسته شدن بازار به سرمایه گذار مطلوب اجازه می‌دهد تا از امتیازات اثر نداشتن اتفاقات بعد از بسته شدن بازار روی قیمت‌ها استفاده کند. تنظیم وقت بازار شامل معاملات کوتاه مدت سهام متقابل است که اثر زیان‌آوری بر سرمایه سهامداران طولانی مدت دارد. کشمکش‌های ذاتی بر سر سود و معاملات داخلی موجب شده است اعتماد سرمایه گذاران متوسط از بین برود. سرمایه گذار آموزش دیده شدن. در دنیای سرمایه گذاری پول از بین نمی رود، فقط دست به دست می شود. برای همین است که به کسی نمی گویم 10,000 دلار را در چه چیز سرمایه گذاری کند. اگر کسی نداند با پولش چه کند، اول باید برای آموزش مالی وقت صرف کند و بعد از آن پولش را سرمایه گذاری کند. به نظر من یکی از اولین دلایل این که میلیون‌ها نفر میلیاردها دلار پول از دست می‌دهند
این است که آنها به جای صرف وقت مایل به سرمایه گذاری پول هستند. در نتیجه جواب من به این سوال که با $10,000 چه سرمایه گذاری کنم این است که زمانی صرف کنید تا سرمایه گذار بهتر بودن را قبل از سرمایه گذاری پولتان یاد بگیرید. همیشه به یاد داشته باشید پدر پولدار سالها پیش چه گفت. مردم با دانش کم مالی اغلب فریب حراجی را می‌خورند. این اشتباه صدای حراجی برای مشاوره است. بنابراین این کتاب راجع به نظر پدر پولدار است که برای من مهم می‌باشد. زمان صرف کنم، آموزش سرمایه گذاری واقعی را ببینم و بعد از آن پولم را سرمایه گذاری کنم. پدر پولدار همچنین گفت هرچه آموزش بهتری برای سرمایه گذار خوب شدن ببینی، پیشنهادهای بهتری برای سرمایه گذاری دریافت می کنی. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.